شاید جایی که ما توش هستیم واقعی نیست. شاید جایی که توش هستیم واقعی هست. شاید دنیاهای موازی بسیار زیادی وجود داشته باشن که میشه بهشون رفت. شاید همین الان که توی این کره هستیم، توی این محیط هستیم، شیفت کردیم اومدیم اینجا. اصلاً چطور ممکنه که شیفت وجود داشته باشه؟ و با هم ببینیم که متدها، روشها و رویه این قضیه چطور میشه شیفت کنیم هم ذهن و روح خودمون رو و هم شاید بدنمون رو. خوش برگشتید به چنل خودتون. من حنا هستم در کانال میس هانز و موضوعی که خود شما عزیزان درخواستش رو داشتید برای شما آماده کردیم، ولی امیدوارم آماده باشید برای این ماجراها، چون واقعا تاثیرات سایکولوژیک و روانی بسیار عجیب غریبی میتونه روی زندگی و روی ذهن شما داشته باشه. بریم با هم ببینیم شیفتینگ چه چیزی هست، چه نظریه‌ای هست، روش‌هاش چطور هست و اصلا تئوری‌ها در موردش چی هستن. همونطور که از اسم شیفت مشخص هست، شیفت شدن یا شیفت کردن یعنی تغییر پیدا کردن. ولی این تغییر یه تغییر ساده نیست، بلکه رفتن به محیط متفاوت هست. نه فقط محیط متفاوتی مثل یک جهان موازی که خیلی‌ها در مورد تجربهشون حرف زدن، به ویژه توی عصر حال حاضر که خیلی توجهات به سمت شیفتینگ رفته، بلکه شیفت کردن و تغییر پیدا کردن محیط رو به دنیاهایی که شاید ما به طور فیزیکال نداشته باشیمش، مثل داستان معروف شیفت یک فردی که به مدرسه هاگوارتس شیفت کرده بود و جزئیات جذابی رو گفته بود و نظر همه رو به سمت خودش جلب کرده بود. پس شیفت کردن میتونه به معنی تغییر و جابجایی باشه، اما خیلی خیلی برای افراد جذابه. چرا؟ چون در شیفت شما اگر بتونی واقعا و حقیقتا این شیفت رو انجام بدی، میتونی به اون زندگی مورد دل بخواهت برسی، به چیزی که بهش علاقمند هستی. تصور کنید توی دنیایی برید که رنگ‌ها و موجوداتی که خودتون دوستشون دارید حضور داشته باشن، وجود داشته باشن. توی جهانی برید، توی محیطی قرار بگیرید که شما دیگه سختی نکشید، شما آدمی پر از درد و مشکل نباشید. و به خاطر تجربیات و نظریه‌های زیادی که وجود دارن، خیلی هم در این زمینه نظریه کوانتوم میتونه تاثیرگذار باشه، چون بالاخره کوانتوم هم در مورد ذرات حرف میزنه و به لحاظ تئوری میگه که بله، اگر ما بتونیم مولکول و اتم ها رو جابجاشون کنیم، میتونیم کل یک جسم رو، یک شی رو جابجا کنیم. پس کوانتوم هم میتونه تئوری در این زمینه داشته باشه. برای همین هست که خیلی‌ها فکر میکنن شیفتینگ چیز شوخی نیست و میتونه خیلی خیلی حقیقی باشه. نظریه پردازی که اینجا براتون نوشتم، چون خیلی از شما عزیزان علاقه دارید بدونید منابع کجا هست. منابع قطعاً تحقیق هست، بررسی هست و همونطور که اینترنت به ما فرصت و قدرتش رو میده تا جایی که بتونیم برای شما تحقیق کنیم. اما این نظریه پردازی که برای شما نوشته بودم، اولین آدمایی هستن که به خصوص از 2000 و 2010 شروع کردن در مورد شیفتینگ حرف زدن. تجربیات آدم‌های مختلف رو دیدن، بازگو کردن و اصلاً در دیپ مدیتیشن یا مدیتیشن‌های عمیق و بحث یوگا و بحث تغییر و پرواز روح خیلی قضیه شیفت جدی شد، چون آدم‌ها رفتن به محیط‌های روح آدم‌ها، رفتن به محیط‌هایی که هیچکس تصورش رو نمی‌کرد همچین چیزایی وجود داره، نکنه واقعی باشه. چقدر همه چیز رنگش، حالتش، بوش، اتفاقش واقعی بوده. پس اینا هم میتونن حقیقی باشن. باید بدونید نظریه شیفتینگ به طور خاصی توسط یک آدم مطرح نشد. برای همین هست که خیلی عجیبش میکنه. مثلا اگه فقط یک نفر اصرار داشت به این موضوع، میشد گفت که خب نه، اون طرف خیالاتی شده یا توهم زده. ولی یک توهم رو یک گروه از آدم‌ها نمیتونن داشته باشن و شیفت کردن و تغییر و جابجایی در روش‌های مدیتیشن خیلی هم چیز نرمالی بوده، به خصوص از 2010 به این ور و خیلی از آدم‌ها در مورد تجربیاتشون نوشتن. هنوز هم توی تیک تاک هست، توی یوتیوب هست، توی ولاگ‌های خودشون هست، توی اینستاگرام‌های خودشون هست، در مورد تجربیات شیفتشون می‌نویسن، چون متدهای بسیار متفاوتی هم برای شیفت وجود داره. اگر تا پایان ویدیو همراه من باشید، میتونم چند تا از اونها رو به شما بگم. چه مبتدی هستید و میخواید تازه شروع کنید، چه آدمی هستید که به دنبال روش‌های تازه دیگری هستید، میتونم اونها رو برای شما بازگو کنم.
اما قبل از اینکه بخوام بیشتر در مورد اتفاقات شیفتینگ و داستانهاش باهاتون صحبت کنم، بیاین به شما خطرات وحشتناکش رو حتما گوشزد کنم. شمایی که سابسکرایب کردی و ویدیو رو هم لایک کردی، بدون اولین چیزی که به عنوان یک خطر در شیفتینگ وجود داره این هست که زمانی که روح شما یا ناخودآگاه شما از جسم شما دور میشه و به یک محیط دیگری، جهان دیگری، فضای دیگری، اتفاقات دیگری میتونه وصل بشه، ممکنه که توی جهانی که الان توش هست ارتباطش رو با جسمش از دست بده و نتونه موقعیت خودش رو درک کنه، درست نفهمه چه چیزی واقعیه، چه چیزی غیر واقعی هست. مثل فیلم اینسپشن که توش حتما باید یک فرفره‌ای رو میچرخوند و اگر وای نمیستاد، یعنی همچنان در بعد خواب عمیق بود. بنابراین اولین اتفاق وحشتناکی که میتونه بیفته اینه که ما تماسمون رو با ریالیتی از دست بدیم. حالا واقعیت کدومه؟ ما نمیدونیم. شاید واقعیت اونیه که میخوایم بهش شیفت کنیم و بهش برسیم. شاید واقعیت اینیه که ما الان توش هستیم. شاید هم واقعیت اینه که ما اگر بتونیم یاد بگیریم ذهن و ناخودآگاه خودمون رو کنترل کنیم، میتونیم بدن خودمون رو هم، فیزیک بدن خودمون رو هم جابجا کنیم. مثل خیلی از داستان‌های قدیمی که میگن فلان کسک یک آدمی بود که مدیتیت میکرد، یوگا کار میکرد یا اصلا بودایی بود و یک دفعه کلن از محیطی که توش بود رفت. هر از شنگاهی میومد به آدم‌ها سر میزد ولی به لحاظ فیزیکال اینجا نبود. شاید اون تونسته بود اون آدم‌ها، اون فرقه، اون باور و اون اعتقاد و اون انرژی که جمعش کرده بودن، تمرکزی که داشتن، تونسته بودن واقعا شیفت کنن و هر موقع که بخوان برمیگردن جایی که ما الان توش هستیم. و اینکه کدوم واقعیت هست یا نه میتونه ما رو گمراه کنه و خیلی میتونه خطرناک باشه. شاید واقعیت این جایی که هستیم و ما فقط داریم از واقعیت الانمون فرار میکنیم. شاید هم برعکس هست. موضوع بعد خطرات روانیش هست. چرا؟ به خاطر اینکه اکثر آدم‌هایی که میگن شیفت میکنن و خیلی داستان‌ها در این زمینه هست، حتی اونایی که میتونن طراحی کنن یا انیمیشن بسازن، از شیفت هاشون که گفتن بعدش رفتن طراحی کردن و دنیایی که دیدن رو نقاشی کردن یا انیمیتش کردن و تاثیر روانی مخرب داره. تصور کنید شما میگید که الان شب و تاریکه، همه به شما میگن که نه الان روز، خورشید داره میتابه. چطور میتونید به اون آدم‌ها بفهمونید؟ پس خطرات روانیش اینه که بین یک سری آدمی که نادان هستن، باور ندارن، اعتقاد ندارن، ممکنه شما تک و تنها بمونید و این واقعا میتونه آدمو دیوونه کنه. و موضوع دیگه اینه که ممکنه شما یک دنیای دیگری رو ببینید ولی خیلی از اونم خوشتون بیاد، ولی مسئله اینه که دیگه نتونید به اونجا شیفت کنید. خیلی از معضلات شیفتینگ اینه، یک بار که شیفت میکنن آدم‌ها و میرن به اون دنیای دیگر و چیزایی رو میبینن، چه حالا یک دنیای خاص دیگری هست چه یک دنیای موازی هست، متاسفانه نمیتونن فرکانس و مسیر برگشت رو پیدا کنن به همونجا. یعنی به جای اینکه هر بار برن اونجا، ممکنه به جاهای متفاوتی شیفت کنن، در حالی که گیر داده بودن به همون جای اولیه. و این مشکل هست به خاطر اینکه ممکنه تمام زندگیشون رو صرف همین بکنن و وقت رو از دست بدن. مهمترین چیزی که الان برای ما مهم و با ارزش هست وقت و زمان هست. صحبت از زمان شد، بریم به سراغش. زمانش رسیده که متد متفاوتی از شیفتینگ رو برای شما عزیزانم توضیح بدم. اول از همه فراموش نکنید که شیفتینگ یعنی تصور کردن برای بودن در یک جایی و بعد ناخودآگاه خودتون رو حرکت دادن و روح خود و انرژی خودتون رو فرستادن به اون محیط هست. پس متد اولیه متد ترین و یا قطار هست. معمولاً میگن که شما میتونید بشینید یه جا یا دراز بکشید، چشماتون رو ببندید، تصور کنید در یک قطاری هستید. همونطور که میدونید تصورات ما خیلی خیلی واقعی هستن، مثل ارضا شدن هست. دیدید میتونن یک سیمولیشنی رو ایجاد کنن که آدم‌ها بدون تماس‌های فیزیکی ارضا بشن. بنابراین همه چیز اینجاست. میتونه خیلی از اتفاقها از ذهن شروع بشه. شیفتینگ هم همینطور هست. اگر شما بتونید ذهن خودتون رو سوار یک قطاری بکنید، قطاری که دوست دارید روی ریل به خصوصی باشه، شرایط آب و هوایی خاصی بیرون باشه، کوههای برفی یا نه کوههای سرسبز باشه و درون تونل‌های مختلف برید و بتونید توی ایستگاهی وایسید که ایستگاه شیفت شما هست. این یعنی شما از متد ترین یا قطار استفاده کردید. ذهنتون رو سوار بر موجی از انرژی کردید، داخل یک قطار فرستادید و توی ایستگاه مد نظر پیاده‌اش کردید.
بیشتر این متد قطار برای اونهایی هست که از متدهای اولیه فاصله گرفتن و یه خورده حرفه‌ای‌تر هستن یا حداقل یک مقدار کنترلی روی ذهن و باور خودشون دارن. فراموش نکنید همینجا در متد اول باز هم به شما اخطار میدم. متریکس رو یادتونه؟ اگر ذهن باور کنه که شما آسیب دیدید، شما در خطر هستید، شما داره اتفاق براتون میفته، ممکنه واقعا جسمتون هم آسیب ببینه. پس یادتون نره موقعی که شیفت میکنید ممکنه اگر شما طی اون شیفتینگ در محیطی که هستید اتفاقی براتون بیفته، در این دنیایی که هنوز جسم شما توش مونده هم ممکنه سر جسمتون یه بلایی بیاد. اما بریم به سراغ متد بعدی. این متدی که الان میخوام براتون بگم احتمال خیلی زیادی آدم‌هایی میان و کامنت مینویسن که نه نباید میگفتی، کار خطرناکیه، آینه چیز وحشتناکیه. اول از همه که اگر آینه قرار بود وحشتناک باشه، انقدر ما برای روشنی خونه تازه‌ای که داریم میریم توش آینه نمیبردیم، سر سفره نوروز آینه نمیگذاشتیم، همه نمیگفتن آینه روشنی و نور داره. پس خود آینه صرفاً چیز خطرناکی نیست. اما روش آینه این هست که حتی اگر شما مبتدی هستید، یک آینه رو جلوی خودتون میگذارید در حالت مدیتیشن یا در حالتی که مربوط به مراقبه هست قرار میگیرید و شروع میکنید به خیره شدن در آینه و هر چند دقیقه یک بار چشماتون رو میبندید. جایی که میخواید رو تصور میکنید، دوباره چشماتون رو باز میکنید، به آینه نگاه میکنید و مثل این میبونه که خودتون رو دارید به یک خواب عمیقی میبرید، مثل دیپ هیپنوتیزم میمونه و شما کم کم میتونید شیفت بشید به همون دنیایی که به همون جایی که در ذهن خودتون تصورش کردید. پس آینه در ازای این که بخواد ترسناک باشه، مسیر و راه رسیدن ما به اون چیزی که میخوایم هست. پس از این متد هم میتونید استفاده کنید. اما روش شماره 3 متد فنجان هست. خیلی ها میگن متد فنجان، واقعا شما باید فنجانی از یک نوشیدنی داشته باشی که آرامش بخش هست، هربال هست، حالا میتونه یک سبزی یا علف خاصی باشه. خیلی ها میگن نه، این متد همون روش های ذهنی هست، چیزی نیست که شما بخواید به طور فیزیکال انجامش بدید. هر کدومو که انتخاب میکنید تصور میکنید اون مسیر شیفتینگ شما به اندازه نوشیدن یک فنجانی هست که توش مایه‌ای از شیفتینگ شما وجود داره و شما میتونید اون فنجان رو چه فیزیکی باشه تو دستتون کم کم بنوشید و در ذهن خودتون تصوری برای دنیایی که میخواید بهش برید رو ایجاد کنید، یا نه شما میتونید در ذهن خودتون فنجانی رو تصور کنید که کم کم با نوشیدن اون مایه‌ای وارد بدن شما میشه و شما میتونید با استفاده از اون مایه برسید به دنیایی که به دنبالش هستید. همونطور که بهتون گفتم و باز هم میگم، بدونید ذهن بسیار قدرت زیادی داره. برای همین هم هست که آزمایش‌های CIA روی ذهنخوانی، انرژی هایی که با ذهن افراد چیز میذاره تکون میدن وجود داشته و بعداً پرونده هاش هم اومده بیرون. اما متدی که به نظر من، نظر شخصی منه و خیلی جذاب هست، متد دروازه هست. چه یک دروازه قدیمی رو پیدا کنید و با لمس کردن اون دروازه شما بتونید شیفت کنید، به خاطر اینکه بعضی از داستان‌های قدیمی هستن که مثل چیزایی که شبیه به استونهنج بودن یا سنگواره‌ها و دیواره‌های بزرگ و درب‌های بزرگی بودن که میتونستن یک دیمنشن رو، یک بعد رو تغییر بدن. چه در ذهن شما این دروازه میتونه ایجاد بشه. یکی از اتفاقا روش‌هایی هست که مبتدی‌ها یا اونایی که اول میخوان شروع کنن درونش میتونن از این دروازه استفاده کنن، با تصور بر این که بعد از دروازه و این قاب دری که وجود داره شما میرسید به اون دنیایی که به دنبالش هستید. شما به شرایط آب و هوایی که میخواید برید، بوهایی که میدونید در اون دنیا وجود دارن و شرایط فیزیکالی که اونجا هستن، به اون تمرکز میکنید و با یک قدم به سمت اون دروازه حرکت میکنید و ناخودآگاه خودتون رو راهنمایی میکنید برای اینکه از این در عبور کنه و البته هر موقع که میخواد هم از همین در استفاده کنه. به خاطر اینکه یک جای ثابت هست، ذهن میتونه بیشتر بهش تکیه کنه، تمرکز کنه، ازش استفاده بیشتری کنه. متد بعدی متد رویا هست که یکی از ساده ترین ها، بهترین ها، تاثیرگذارترین ها و خطرناکترین ها هست. تو هم با سادگی که داره، متاسفانه بعضیا هستن که در شیفتینگ خودشون در خواب دیگه از خواب بیدار نشدن. پس اینجا باید خیلی حواستون باشه و حتما یک آدمی رو کنارتون داشته باشید که تایم بگیره شما چه مدت زمان میخواید شیفت کنید. در دنیایی که میخواید به اون برید شاید زمان مثل اینجا سپری نشه. شاید اگر اینجا 10 دقیقه بگذره اونجا 10 سال بگذره.
و اگر جای خوبی نباشه برای شیفت یا شیفت شما خطا بره، احتمال داره زجر و ریاضت زیادی رو متقبل بشید. در عالم رویا هست، کنترل رویای خودتون رو، خواب خودتون رو به دست میگیرید و به جای اینکه در خط رویا بخواید حرکت کنید، خودتون رو تست میکنید، مطمئن میشید که توی خواب هستید، مثل بشگون گرفتن و نشگون گرفتنی که تو خیلی از فیلم ها هم میبینیم، و بعد مطمئن میشید که خب من توی خواب هستم، حالا میتونم رویام رو ببرم به سمت شیفتینگم و از عالم رویا جابجا بشید. چون خیلی از محققین اثبات کردن که روح زمانی که ما میخوابیم کالبد و جسم خودش رو رها میکنه و میره میچرخه برای خودش. پس شما میتونید روح و ناخودآگاه خودتون رو شیفت کنید و عملا بعد از بیدار شدن باید برگردید. ولی اگر مدت زمان زیادی در اون محیط شیفت کرده باشید و مونده باشید، متاسفانه برگشت ممکنه یا به این سادگی شکل نگیره، یا مشکل رفتن توی کما رو داشته باشید، یا کلاً در این دنیا متاسفانه سویچ آف و خاموش بشید. در همین زمینه رویا و متد خواب بینی که میتونید کنترلش کنید، روش های ریلکسیشن هستن، مراقبه هستن، استفاده از کریستال های انرژی هستن و اینها روش های خیلی ساده‌ای هستن که میشه ازشون استفاده کرد. همونطور که خیلی‌ها در مراقبه عمیق حس میکنن چه اتفاقی میخواد برای یک نفر بیفته و باهاش تماس میگیرن که فلانی من این رو احساس کردم، چون روح خودشون رو به بخشی از آینده در اصل شیفت کرده بودن. بریم به سراغ متدهای پیچیده تری که البته جواب گرفتن از اونها هم ظاهراً برای آدم‌ها نتیجه سریعتر و دقیق‌تری رو داشته. متد اولیه‌ای که میخوام به شما بگم متد حواس پنجگانه هست و این متد اول از همه شما باید روی دنیای فیزیکال حال حاضر خودتون تمرکز کنید. یعنی اول حس‌های خودتون رو بتونید قوی‌تر کنید. چطوری؟ اول از همه شما میتونید از حواس بویاییتون استفاده کنید. یعنی چشم‌ها رو ببندید، گوش‌ها رو هم بگیرید و شروع کنید تست کردن بوهای متفاوت با بینی خودتون. و این چیزی که بوها رو در ذهن شما میتونه به وجود بیاره، شما کنترل روی این حواس خودتون پیدا کردید. حس بعدی میتونه برای بینایی باشه. گوش رو بگیرید و دماغ رو هم همینطور و بعد چشم خودتون رو قوی کنید و بعد گوش‌ها رو قوی کنید، چشم و بینی و دهان رو بگیرید و بعد از اون شروع کنید تمرکز کردن روی همه این احساساتی که ما داریم، چه لامسه هست، چه بویایی هست، چه چشایی هست، شنیداری هست، بینایی هست. شما باید تمرکز کنید، کنترل همشون رو که بعد از تلاش و تمرکز و تمرین به دست آوردید، حالا میتونید برید به سراغ اون حس ششم خودتون. همون حس ششمی که شما یه موقعی میگید اوه من این صحنه رو قبلا دیده بودم، اوه من احساس میکنم یه اتفاق بدی ممکنه بیفته. بله، این یکی از روش‌هایی هست که شما میتونید شیفت کنید و هستن کسایی که میگن حتی با شیفت کردن خودشون به یک جای خاکی دست دادن و وقتی برگشتن و شیفتشون تموم شده، دستشون هم بوی اون خاک رو میداده، هم خاک روی دستشون بوده. این یکی از روش‌هایی هست که خیلی خیلی میتونه زمان بر باشه، چون من و شما، البته شمایی که ممکنه مشکل شنیداری و بینایی داشته باشینه، من و شمای عادی فقط بیشتر از گوش و چشمون داریم استفاده میکنیم، بقیه حواسمون رو خیلی جدی نگرفتیم. متد بعدی متد گیو آپ اند اسلیپ هست. یعنی قبل از اینکه شما بخواید بخوابید، توی ذهن خودتون، توی تصورات خودتون میگید که من الان میخوام بخوابم و وقتی که بیدار بشم، یعنی نه اینکه تو خواب اتفاقی بیفته، وقتی که قرار بیدار بشید در یک دنیای دیگری شیفت خواهید کرد و در همون دنیا هم اینطور هست. یعنی در اصل این روش داره میگه که شما ذهن و جسمتون رو شاید با هم بتونید وقتی حرفه‌ای شدید شیفت کنید. در اون دنیا هم میخواید برگردید، بازم همینو به خودتون میگید. من برای اینکه برگردم به این دنیای حال حاضرم، برگشت داشته باشم، الان میخوابم و زمانی که بیدار میشم میتونم برسم به برگشت شیفتم. این روش رو توی هیپنوتیزم داریم. در روش‌های هیپنوتیزم که خیلی مبحث بزرگی است، بعداً در موردش کلاً پلیلیست خواهیم داشت، این هست که یه روش‌هایی برای ترک اعتیاد، ترک سیگار، ترک الکل با هیپنوتیزم وجود داره. به شما میگن که شما رو توی هیپنوتیزم عمیق میبرن، حالا مشکلات قدیمی و تروماهای قدیمی رو حل میکنن، ولی در آخرش اینو میگه من وقتی که بشکن رو میزنم یا زنگ رو میزنم یا تق رو میزنم، یه چیزی رو میزنم که بیدار شی، تو دیگه قراره هیچ میلی نداشته باشی به سیگار، به الکل، به هر آنچه که بهش اعتیاد داشتی و زمانی که اون صدای میاد و اون شخص بیدار میشه، شیفت شده در اصل. از اون حالت آدم ویستدی که معتاد بوده به یک چیزی، شیفت شده به یک آدم مثبت‌تری. پس
میتونه این قضیه وجود داشته باشه که اینقدر این روش مهمه و این هست که شما اولش فکر کنید که وقتی میخواید بیدار بشید توی مقصد شیفتتون رو کامل کرده باشید. متد بعدی رو شاید پرای خود منم ریخته باشه، ولی یه تایمایی هست خودم قبل از اینکه اصلا بخوام متد شیفتینگ رو بدونم و بفهمم و به دنبالش برم، خیلی از تایم ها بوده که ما مشکلات خواب داریم، درسته نمیتونیم درست بخوابیم، ذهن خودمون رو نمیتونیم منسجم کنیم. من همیشه پیش خودم تصور میکردم که خب الان بالای یک ساختمان خیلی بلندی هستم و زمانی که من میافتم و قبل از اینکه بخوام به زمین برسم اون وسطا خوابم خواهد برد. یکی از متد خواب رفتن هم همین هست، ولی یکی از روش‌های شیفت هم هست و این که شما میتونی به خودت بگی که خب من بالای یه ساختمون هستم، زمانی که توی قبل از اینکه بخواید به خواب برید من بالای یک برج خیلی بلندی هستم و خیلی ارتفاعی زیاده، قرار نیست من به زمین کوبیده بشم، قراره من اون وسطا شیفت بشم. اینو توی مرین بلک دیدیم، مردان سیاه‌پوش رو دیدینش که یک تایمری داره و بهش میگه که تو از بالا باید بپری پایین تا اینکه بتونه جات عوض شه. بله این قضیه توی این فیلم هم دیده شده. پس متد فالینگ هست و افتادن هست که شما اون وسطا میتونید شیفت کنید و برید به اون جایی که میخواید. در زمانی که دارید خودتون رو تجسم و تصور میکنید که من الان از بالای ساختمون دارم میافتم و بادلای موهام هست و دارم میچرخم و میخوام برم به اون جایی که تصورش میکنید، باور ذهنی خودتون رو معین میکنید و بعد این مسیر شیفت میتونه روی شما تاثیرگذار باشه. چه مبتدی هستید چه خیلی پیشرفته هستید، این روش معمولاً جوابده است، به خاطر اینکه کلاً و یکی از روش‌های خوابیدن هست، یکی از روش‌هایی هست که میتونید به یک خواب عمیق هم برید، پس میتونید باهاش شیفت هم داشته باشید. دو متد بعدی متد ریون هست که شمردن اعداد معکوس هست، خیلی تاثیر میذاره، یا همون شمردن گوسفندای خودمون که قبل خواب میگفتن، و متد بلانکت هست که مربوط به اصلا فکر کردن نیست. شما فقط پتوی مورد علاقتون رو، اون ملافه مورد علاقتون رو، یک پتوی سبک و ساده و تمیزی رو روی خودتون میذارید و فقط شروع میکنید تمرکز کردن. این میتونه جز همون وید هم باشه، چون یه متد دیگه هم هست مربوط به ویده. این و بلانکت میتونن با هم ترکیب بشن. وید یعنی ذهن خودتون رو خالی کنید، به چیزی فکر نکنید، اجازه بدید انرژی شما رو شیفت کنه و به اون محیطی که میخواد برسونه. و اون بلانکت هم همونطوره ذهن رو خالی میکنید، اصلا نیازی نیست که به جایی فکر کنید. شاید اصلا شما جزء آدمایی باشید که نمیخواید محدود باشید، میخواید آزاد باشید، نمیخواید حتما به نقطه بسته‌ای فکر کنید که شیفت کنید، بلکه میخواید رها باشید تا این شیفتینگ انجام بشه. و اون ریون هم که اعداد معکوس رو میشمریم، حالا بستگی به خودتون داره، میتونید عدد رو تعیین کنید، میتونید حروف رو تعیین کنید، هر آنچه که به طور برعکسی اونها رو میگید و بین هر کدوم از اون عددها یک تیکه از اون جایی که میخواید برید رو توی ذهنتون به وجود میارید. مثلا من میخوام فلان جا برم، فلان آدم ها هستن، آدمی نیست، محیط بازی هست، محیط بسته‌ای هست، و شروع میکنید توی ذهنتون این مسئله رو تداعی کردن تا اینکه بتونید به شیفت برسید. و متد بعدی لمس کردن یک وسیله هست. البته معمولا این متد مال اونهایی هست که دیگه خیلی پیشرفته هستن، در اون محیطی که یک بار یا چند بار یا 10 بار 100 بار شیفت کردن ولی نتونستن بمونن، یک چیزی رو به عنوان نقطه ثابتی در نظر گرفتن. تصور کنید که ما بخوایم به یک دنیای موازی این شیفت رو انجام بدید. توی همین دنیایی که ما هستیم یک لبه اقیانوسی از دیواره‌های صخره سنگی وجود داره. توی اون دنیایی هم که شیفت میکنیم هم همین مسئله هست، یک جای ثابتی هست در هر دو محیط. حالا شاید این مسئله تو دو دنیای موازی یک محیط نباشه، یک وسیله باشه، مثل یک انگشتر باشه. این که توی این دنیا اگر این انگشتر رو لمس کنید و به جایی که میخواید برید فکر کنید، بتونید شیفت کنید، و توی اون دنیا هم همونطور این انگشتر عینش وجود داره، مثلش وجود داره، حتی شاید شما با یک شیفتی مثلش و شبیهش رو برده باشید. این میتونه دروازه و پل ارتباطی کانکشن شما بشه که از یک شی، از یک چیزی با لمس کردن استفاده میکنید و این شیفت رو انجام میدید. در نهایت تمامی روش‌ها و متدهایی که به شما گفتم برمیگرده به اسکریپت شما، به جز اون روش وید و روش بلانکت و پتو که باید ذهن رو خالی کنید. بیشتر روش‌هایی که به شما گفتم، متدی که به شما گفتم، باید بتونید اسکریپت بنویسید، داستان بنویسید، محیط رو به وجود بیارید، چون ذهن ما انقدر قوی هست که آنچه که درون خودش داره رو میتونه به ریالیتی و واقعیت تبدیلش کنه. به خاطر همین حرکت دادن اجسام با ذهن و با فکر و با انرژی ذهن میتونه انجام شدنی باشه.
حالا با توجه به همه اینها که البته دیگه تو این ویدیو جا نمیشه داستان‌های خیلی عجیب و واقعی آدم‌ها رو برای شما تعریف کنم. اینکه شما باورش میکنید مثل همیشه با خود شما خواهد بود. شما مختار هستید. با توجه به همه این مواردی که به شما گفتم، به نظر شما شیفت ممکن هست؟ چون به لحاظ علم کوانتوم که خیلی از چیزهای متفاوتش داره اثبات میشه، تئوری هست ولی در حال اثباته، و کوانتوم میگه که اگر ذرات کوچکی باشن یک جا برن، اگه همه این ذرات رو بتونیم سرهم کنیم، واقعا میتونیم یک جسم رو جابجا کنیم. حالا ما جسم خالی نیستیم، ما روح داریم، ما یک ناخودآگاهی داریم. اگر بتونیم شیفت کنیم روحمون نره چی؟ اگر شیفت کنیم ناقص شیفت بشه چی؟ اگر شیفت کنیم ولی اونور تو کما باشیم چی؟ یعنی تو اون محیط دیگه تو کما باشیم چی؟ خیلی دوست دارم نظراتتون رو بدونم. توی کامنت برای من بنویسید، چون واقعا شیفتینگ یک چیز جدیدیه و چیز عجیبیه و چیزی هست که شاید خیلی از ما یه موقعی حس کرده باشیم، حتی تصور میکنیم که قبلا دیدیم که یک چیزی در دنیای دیگری وجود داره، یا تصور میکنیم که دنیای موازی یا اون دنیایی که ما دوست داریم میتونه وجود داشته باشه. چرا میتونه وجود داشته باشه؟ چون ما بهش فکر کردیم. چرا بهش فکر کردیم؟ به خاطر اینکه میدونیم هست. از کجا میدونیم هست؟ شاید یک بار شیفت کرده باشیم، شیفتینگ خوبی داشته باشیم.